من همیشه میگم دو جا در دنیا نمیشه دروغ گفت. اینجا پشت میکروفونه، یکی جلو دوربینه. آهنگ همه چی آرومه برات انتخاب شده. میشه یه کوچولوشو برام بخونی؟ اولشو بلدم. نظرت چیه؟ یه خود تو شعرش مشکل دارم ولی خب درستش میکنم، حفظش میکنم. همه چی آرومه، من چقدر خوشحالم، پیشم از سیمونه، به خودم میبارم، تو به من دل بستی، از چشات معلومه، من چقدر خوشبختم، همه چی آرومه، همه چی آرومه، من چقدر خوشحالم، پیشم هستی حالا به خودم میبالم، تو به من دل بستی، از چشات معلومه، من چقدر خوشبختم، همه چی آرومه. میزنین آهنگ دومی هم؟ مطمئنم، منم همینو می‌خواستم بگم. آره. لطف میکنین. برگی سویت یار کمتر زن شانه، چون در پیچ و شکنش دارد دل من کاشانه، چون در چین و شکنش دارد دل من کاشانه. مهرانم خوب میخونه. منتها امکان داره چیزایی باشه که بتونه اینجا خیلی توش پیشرفت کنه. من فکر میکنم که کسانی مثل مهران اینا باید آهنگای دیگه در اختیارشون بذاریم، دقیقاً بخونن، اون وقت بشه. دقیقاً چون این کارهایی که الان خوندن ایشون که کار خودشو خوند. بله. ایشون هم کاری بود که از قبل روش تمرین داشت. بله. و جدید بعد ببینید چی کار میکنه. بگشاز مویت نگرهی چنده چنده ای من، برگی سویت ای جان کمتر زن شانه، چون در چین و شکنش دارد دل من کاشانه، چون در چین و شکنش دارد دل من کاشانه. شما با این طرز خوندنت نشون میده که دوستی و آشنایی و این مسائل باعث نشده بیای تو این بند. چقدر خوشبختم، همه چی آرومه، ای جونم بابک سعیدی. همه چی آرومه. شما چقدر خوشحالی. بله، قصه هام خوابیدن، بندم بیدارم. حالا هر کاری دلتون میخواد.